سلام عزیزای دلم، امیدوارم حال دل تک تکتون عالی باشه. نیت کنید پیام کائنات با تاروت برای ما چیه. برای اینکه این فال برات تحقق پیدا کنه اول نیت کن، دوبار بزن رو صفحه پست و لایک کن. برای جذب خواسته هات بنویس یا الله و یادت نره این فال برای کسانیه که پست و لایک میکنن و انرژی میفرستن. اولین چیزی که برای شما افتاده ناراحتی، دلخوری تو رابطه احساسیه. برای شما افتاده که ناراحتی و دلخوریت به پایان میرسه و از سمت کیست یا از سمت کسی که ازش دلخوری، ناراحتی، تو انتظارشی برات خبر افتاده از 8 ساعت تا 8 روز آینده. کسانی که نیت کاری و مالی دارن، از نظر کاری و مالی، اگر موقعیت کاریت متوسط، درآمدت، شغلت، درآمدت اونطور که میخوای نیست، قراره که کار و بارت سکه بشه. رونق کسب و کار، پیشرفت تو کار، ارتقای کاری، شغلی، درآمدی برای شما افتاده. یه پیشنهاد خیلی قشنگ کاری برات میبینم که برات عالیه، قبولش کن. برای شما افتاده خوششانسی مالی، پول غیر منتظره تا یک زمان دیگه به دستت میرسه و برای شما دریافت کادو، هدیه عالی افتاده، روشن افتاده. یه کار قانونی، دادگاهی رو دارم برات میبینم همراه با رضایت. اگر منتظر حکمی هستی به نفعته و خوشحالی رو دارم برات میبینم. گوشیت رو مدام داری چک میکنی و در انتظاری، از انتظار در میای. برای شما اگر تو رابطه نیستی، رابطه پر احساسی رو میبینم. سروش عشقی برات افتاده. رابطه ای رو شروع میکنی پر از عشق، پر از علاقه است، پر از هیجانه تا یک زمان دیگه. رقیب داری، چه کاری چه احساسی، پوچش میکنی تا 5 زمان دیگه. برای شما یه سفر فوق‌العاده عالی کاری و مالی میبینم که به نفعته. اگر دنبال مدرکی هستی قشنگم دریافت میکنی. مدرکی در دست میبینمت که همراه با رضایت و خوشحالیه. امیدوارم بهترین های فالت برات خیلی زودتر رقم بخوره. سلام عزیزای دلم، امیدوارم حال دل تک تکتون عالی باشه. نیت کنید پیام کائنات با تاروت برای ما چیه. برای اینکه این فال برات تحقق پیدا کنه اول نیت کن، دوبار بزن رو صفحه پست و لایک کن. برای جذب خواسته هات بنویس یا الله و یادت نره این فال برای کسانیه که پست و لایک میکنن و انرژی میفرستن. اولین چیزی که برای شما افتاده ناراحتی، دلخوری تو رابطه احساسیه. برای شما افتاده که ناراحتی و دلخوریت به پایان میرسه و از سمت کیست یا از سمت کسی که ازش دلخوری، ناراحتی، تو انتظارشی برات خبر افتاده از 8 ساعت تا 8 روز آینده. کسانی که نیت کاری و مالی دارن، از نظر کاری و مالی،